سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که روز خوبی داشته باشید. دوستان این هفته براتون این مدل رو انتخاب کردم که برای بافتش میتونید از نخهای کتان هم استفاده بکنید و بافت بسیار ساده‌ای هستش. نمای روی کار به این شکل هست دوستان و قسمت پشت کار هم به این صورت هستش. امیدوارم که از بافتش لذت ببرید و اگر دوست داشتید عضو کانال بشید و کانال رو همراهی بکنید. از شما تشکر میکنم و اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این مدل باید این تناسب رو رعایت بکنید. مضربی از عدد 8 هستش و در انتها هم 6 دانه باید اضافه بکنید. الان من با یه نمونه کوچیک براتون توضیح میدم. 2 تا از این گل رو که میخوام داشته باشم 2 8 تا 16 تا و 6 تا دونه هم اضافه میکنم 22 تا دونه سر میندازم. ببینید الان 22 تا دونه سر انداختم. این بافت رو میتونید بدون اینکه حاشیه ببافید انجام بدید، ولی برای اینکه ابتدای کارتون تمیزتر در بیاد ابتدا یک رج از زیر ببافید. من الان یک رج از زیر میبافم که البته این بافت جزء مدلمون حساب نمیشه. یک رج از زیر میبافم. تعداد رج‌های این مدل 8 رج هستش. بعد از اینکه 8 رج تموم شد دوباره از رج اول باید شروع بکنید و بافتتون رو ببافید. به همین ترتیب این 8 رج ادامه پیدا میکنه، تکرار میشه و شما میتونید برای انواع لباس‌های دخترانه و زنونه از این مدل استفاده بکنید. خب گفتم که این رج جزء مدل نیستش. الان اولین رج مدل به این شکل هستش که ببینید دونه اول رو باید در بیارید و کل دونه ها رو از زیر ببافید. پس وقتی که میخواید مدلتون رو تموم کردید 8 رج رو و میخواید دوباره تکرار بکنید از اینجا باید تکرار بکنید. این اولین رجمون هست. کل دونه ها پس رج اول از زیر بافته میشه. رج دوم مدل دونه اول رو در میارم. 4 تا دونه به صورت بافت رکن باید ببافید که تا انتها هم رکن ها رکن بافته میشه. 2 تا 3 تا 4 تا. ببینید این دونه دونه حاشیه هست، این رو در نظر نمیگیرید. 4 تا دونه رو از زیر همون بافت رکن میبافید. 4 تا از رو. 4 تا. دوباره 4 تا رکن. 2 3 4 4 تا از رو. 4 تا رکن. 1 2 3 4 و دونه آخر از زیر بافته میشه. این رج دوم مدل. رج سوم مدل دونه اول رو در میارید و کل دونه ها از زیر بافته میشه. ببینید خب اینا رکن هست، رکن ها که از زیر بافته میشه، درسته؟ بعد اینجا هم ببینید ساده بافی هستش. خب اینها هم که از زیر هست، بنابراین توی این رج کل دونه ها از زیر بافته میشه. به این صورت در اومد الان. خب الان رج چهارم مدل هستیم. دونه اول رو در میارم. 4 تا دونه که رکن هست بافته میشه. 3 تا 4 تا. این 4 تا دونه که از رو هست از رو بافته میشه. 4 تا رکن. 1 2 3 4 1 2 3 4 تا از رو. 1 2 3 4 تا بافت رکن و دونه آخر از زیر.
خب دوستان به رج پنجم که رسیدیم، این مدلی که اینجا هست رو باید ببافیم و من براتون الان توضیح میدم. پس توی رج پنجم هست، فراموش نکنید. دونه اول رو در میارم. ببینید رکن ها دیگه مشخص شده و باید تا انتها رکن بافته بشه. 1 2 3 4. الان این 4 تا بافت گندمی که هست، مدل رو باید ما توی این قسمت ها پیاده بکنیم. ببینید 2 تا دونه رو در میارم، جابجا میکنم به این صورت و 2 تا یکی میکنم. چون که میخوام جهتش به این سمت بره، دونه ها جابجا میشه. بعد 2 تا به این صورت نخ رو روی میل میندازم. یک بار ببینید به این صورت، یک بار دیگه هم به این صورت. 2 تا در واقع مثل 2 تا ژوته هستش. بعد این 2 تا رو با هم 2 تا یکی میکنم. از این قسمت ها یک دونه کم شده، 2 تا دونه، یه دونه اینجا یه دونه اینجا، و این 2 تا ژوته دیگه اون رو جبران میکنه. یعنی دونه اینجا ما کم یا زیاد نکردیم. در واقع مدلمون به این صورت هستش. 4 تا دونه بافت رکن رو میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا. این قسمت دوباره همین کارهایی که اینجا انجام دادیم رو باید تکرار بکنید. 2 تا دونه رو در میارم، جابجا میکنم به این صورت. 2 تا یکی میکنم و 2 تا به این صورت نخ رو روی میل میندازم. 2 تا یکی ساده این قسمت. و 4 تا دونه بافت رکنم رو میبافم. این رج پنجم مدلمون بود. حالا رج ششم، دونه اول رو در میارم. 4 تا دونه بافت رکن ها تغییر نمیکنه، تا انتها گفتم میبافم. رسیدیم به این قسمت هایی که به این صورت 2 تا ژوته زده بودیم. خب ببینید این دونه اول از رو بافته میشه. کلا این 4 تا دونه 3 تاش از رو بافته میشه، فقط یک دونه از زیر بافته میشه که اینم دومین ژوته هست. ببینید دونه اول رو از رو ببافید، اولین ژوته رو از رو ببافید، دومین ژوته از زیر هست، بعد دونه چهارمی رو هم از رو ببافید. در واقع کل این 4 تا دونه 3 تاش از رو شد و دومین ژوته‌مون فقط از زیر بافته میشه. خب بافت رکنم رو میبافم. 2 تا 3 تا 4 تا. دوباره رسیدیم به این 4 تا دونه. این از رو بافته میشه، اولین ژوته هم از رو بافته میشه و دومین ژوته از زیر بافته میشه، دونه چهارم هم از رو، و 4 تا دونه بافت رکنم رو میبافم. دونه آخر هم از زیر بافته میشه. این رج ششم مدل بود. ببینید به این صورت الان در اومده. رج هفتم، دونه اول رو در میارم. 4 تا دونه رکنم رو میبافم و کل بافت توی این قسمت از زیر هست. رج هفتم، الان بافت ما به این شکل در اومده. خب الان رج هشتم و آخرین رج هستیم. ببینید آخرین رج این قسمت هاست که کلا یک سری به صورت بافت رکن دیده میشه و این مدل رو که به انتها رسیده از مدل بعدی که میخواد شروع بشه جدا کرده. ببینید الان اینجا یک دونه مدل رو زدیم، تمام کردیم 8 رج. دوباره بعدی اینجا تموم شدن بافت مدلمون هستش و ما هم الان 8مین رج هستیم و این رو ببینید نمای پشت کار هستیم. این قسمت این هم همه دونه ها رو از زیر میبافیم که یه بافت ریکن از اون سمت داشته باشیم. کل بافت به این صورت هست و از تکرار این 8 رج درست میشه.
بعد حالا میخواید دوباره بافتتون خب تکرار بشه، از همین رج اول باید شروع بکنید. رج اول به چه شکل بود؟ کل دونه ها از زیر بافته میشه. دیگه نیازی نیستش که یک بار دیگه این رو ببافم. ویدیو رو میتونید بزنید عقب و دوباره از رج اول نگاه بکنید. یکی دو تا که این رو ببافید دیگه ملکه ذهنتون میشه و حفظ میشید دوستان. امیدوارم که از بافت این مدل زیبا خوشتون اومده باشه و باهاش بتونید لباسهای خوشگلی ببافید. امیدوارم که همیشه در پناه حق باشید دوستان. شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.